چرا زنان باید بخواهند یک غریبه را خوشحال کنند؟ من نمیگویم که او کار درست یا غلط انجام میدهد. اما فرایند فکر. بله، این روند فکری اوست. و از نو همه چیز در دنیا اتفاق میافتد. و همایون افراد زیادی نیز این سوال را مطرح کردند که شبیه پیشنهاد ناشایست و این یک کپی یا برداشتن از آن نمایش است. در مورد آن چه میگویید؟ در این مورد من فقط میگویم که هر کی اینو میگه، من فکر میکنم آنها پیشنهاد ناشایست را تماشا نکردند و اگر آنها را فراموش کردند، در پیشنهاد ناشایست آن نیست. او قبول کرد که به اسلام آباد برود. یک پیشنهاد ناشایست میآید و که او دارد میرود، موافقم او است، اما شاهوار به طرز ناشایستی خواستگاری کرد. او میگوید که به دانمارکی بگویید همه چیز را از من بگیر و به من بده. برای ازدواج با او میخواهد با او ازدواج کند. او عاشق اوست. و در مرحله دوم